السلام علیکم و رحمت الله. ما ملت ایران در چهار دیواری کشور خودمون هر دستی که به سمت منافع ملت ما، چه منافع علمی، چه منافع طبیعی، چه منافع انسانی، چه منافع فناوری، هر دستی که به تجاوز دراز بشود، ما اون دست رو که با منافع ملت ما مقابل است بیدرنگ قطع خواهیم کرد. ما در چهار دیواری کشورمون اجازه نمیدیم منافع هیچ قدرتی بر منافع ملی ما ترجیح پیدا کنه و مقدم بشه. اجازه نخواهیم داد. و اما اگر دشمن پررویی کند و تعرض کند و تجاوز کند، اون وقت دیگه تعرض ما هم به چهار دیواری کشورمون محدود نخواهد شد. منافع السلام علیکم و رحمت الله. ببینم میتونیم، احساساتی هم نیست، بررسی شده و محاسبه شده است. بنده نگاه میکنم ببینم ما میتوانیم همین چشمانداز 20 ساله را، همین سند چشمانداز را که چند ماه قبل از این تصویب شد و ابلاغ شد به دستگاه ها، ما میتوانیم این چشمانداز 20 ساله رو در طول این مدت تحقق ببخشیم. این کارشناسی شده است، بررسی شده است. شما جوانهای عزیز بگیرید این سند چشمانداز رو مطالعه کنید. ممکنه اگر دقت کسی نکنه خیال کنه کسی نشسته انشا نوشته، ولی نه، بدونید انشا نیست. کلمه کلمه این چشمانداز، با تأکید میگم کلمه کلمه این چشمانداز محاسبه شده است. اینی که ما گفتیم ما در 20 سال آینده میخواهیم کشور اول منطقه در این خصوصیات باشیم و این شاخص ها رو داشته باشیم که توی سند 2 صفحه‌ای چشمانداز ذکر شده، کلمه کلمه اینا بررسی شده و محاسبه شده و کارشناسی شده است. السلام علیکم و رحمت الله. من که میگم تهاجم فرهنگی، عده‌ای خیال میکنن مراد من از تهاجم فرهنگی این است که یه جوونی، پسری مثلا موهاشو بلند کنه تا اینجا، خیال میکنن بنده با موی بلند تا اینجا مخالفم. این نیست مسئله تهاجم فرهنگی. که البته بیبندوباری و فساد هم یکی از شاخه های تهاجم فرهنگی است، اما تهاجم فرهنگی بزرگتر اینه که اینا در طول سالهای متمادی به مغز ایرانی و به باور ایرانی تزریق کردن که تو نمیتوانی، باید دنبال رو به غرب و اروپا باشی. تهاجم فرهنگی اینه، نمیگذارن خودمون رو باور کنیم. السلام علیکم و رحمت الله. شاگردی کردن اولا به معنای شاگرد موندن نیست که خیال کنیم همیشه باید ما شاگردمون رو بمانیم. نخیر، همت کنید، خواهید شد شما استاد، اونا مجبور میشن از شما یاد بگیرن. ثانیاً شاگردی کردن در علم به معنای تقلید کردن در فرهنگ نیست. این بسیار نکته مهمی است. ببینید زمان قاجاریه اول بار نشانه ها و نمونه های فرهنگ غربی وارد کشور شد. اول چیزی که ایرانی های اعیان و درباری اون روز که اولین قشرهایی بودن که با اروپایی ها ارتباط برقرار کردن،
اولین چیزهایی که اینا یاد گرفتن دانش نبود، اولین چیزها عادات اینا رو یاد گرفتن، عادات اینا، رفتارهای اینا، نحوه معاشرت اینا رو یاد گرفتن. این خط اشتباه و خطا از همونجا ترسیم شد. یه عده‌ای فکر میکنن چون غربی ها از لحاظ علمی بر ما برترن، پس ما فرهنگمون را، عقایدمون را، آداب معاشرتمون را، آداب زندگیمون را، روابط اجتماعی و سیاسیمون را هم باید از اون یاد بگیریم. این اشتباهه. شما سر کلاس یه استادی هست خیلی هم استاد خوبی است، به شما درس میده، شما گوش میکنید، علاقه هم به او دارید، اما حتما باید رنگ لباستون هم همون رنگ انتخاب کنید که استاد میپسنده. اگه این استاد عادت بدی هم داره، شما باید این عادت رو از او یاد بگیرید. استاد پس کنید دستش میکنه تو دماغش وسط درس گفتن. خب شما علم رو از او یاد بگیرید، چرا این کار رو از او یاد میگیرید؟ اروپایی ها کارهای غلط الا ماشاءالله، کارهای خطا الا ماشاءالله، رفتارهای زشت الا ماشاءالله، اینا رو چرا باید از اون یاد بگیرید؟ السلام علیکم و رحمت الله. مذاکره کننده های ما و مأمورین دولت جمهوری اسلامی دنبال این کار هستن، دارن حرف میزنن، کار میکنن، همون خط قرمزهایی رو هم که در اظهارات علنی مسئولین کشور گفتن، همین خط قرمزها رو اونا هم در مذاکراتشون دنبال میکنن. لکن اون چیزی رو که به جد بایستی به طرفهای مذاکره گفت به در میان گذاشت این است که به فکر این نباشن که با حرفهای نادرست و غیر منطقی خود ملت ایران رو معتقد کنن که طرفها اعتقاد به منطق ندارن. اگر ملت ایران قانع شد به این نتیجه رسید که اینا به منطق طرفهای صحبت احتیاج ندارن، گفتگو رو با اینا ترک خواهد کرد، چون کسی که اهل منطق نیست چه گفتگویی، چه حرف. ما در این 1 سال گذشته نشان دادیم که اهل منطق هستیم، منطق داریم. دادن آقا میخواییم شفاف باشه، خود میخواییم یک قاعده جهانی است، قانون جهانی است، این آژانس بین المللی، بیان مقررات جهانی شفاف، میخوان شفاف باشه، از یه چیزی میترسن، نگرانن، نگرانیشون برطرف شه، میخوان بیان. نظام جمهوری اسلامی منطق را شاخص کار خودش قرار داد. اونجایی که چیزی را قبول کرد با منطق بود، اونجایی که چیزی را رد کرد با منطق بود. هر جا زورگویی خواستن بکنن، جمهوری اسلامی ایستاد، قبول نکرد. السلام علیکم و رحمت الله. ملت عزیز ایران، نمازگزاران عزیز، این وحدت شما، این یک پارچگی شما، این تمسک شما به ارزش‌های معنوی بزرگترین دستاوردی است که به شما کمک می‌کند بتوانید در مقابل افزون طلبی و زیاده خواهی و تعدی و تجاوز استکبار ایستادگی کنید. این رو حفظ کنید، این بسیار ارزش دارد. همین نمازهای عید، همین اجتماعات عظیم، همین راهپیمایی‌های پرشکوه، همین جوانهای پرانگیزه، همین ملت آماده برای حرکت، قیام، دفاع و جهاد در راه اسلام توانسته است به همه امت اسلامی عزت ببخشد. عزت و قدرت شما مردم در گرو تمسک به همین وحدت، همین یک پارچگی، همین بصیرت و روشنبینی است. این رو حفظ کنید.